شما واسه اینکه ارتباط بین کامپیوتر و گوشیتون رو برقرار کنید و بتونید فایل روش جابجا کنید چیکار میکنید؟ اگه مثل من کارتون تولید محتوا باشه، یه سری از محتوا رو لازمه که روی گوشیتون داشته باشید و با گوشیتون پستش بکنید، مثلا اینستاگرام یا جاهای دیگری. پس ارتباط مداومی بین گوشی و کامپیوتر لازم داریم. حالا هر بار که میخوام یه فایلی رو بریزم باید کاپ بزنم، وصل بکنم و این کار انجام بدم. خیلی کار خسته کننده ایه. اصلا نمیخوام اینجوری باشه. امروز میخوام یه راهکار بهتون یاد بدم. اگر گوشیتون به وایرلس خونتون وصل باشه و کامپیوترتون هم به وایرلستون وصل باشه، ارتباط این دوتا میتونه همیشه حتی برقرار باشه و شما بتونید فایل رو بدون اینکه کپی کنید روی گوشیتون از روی کامپیوترتون پلی کنید. من اینجا میتونم یه فایلی که رو کامپیوترم هست رو بزنم پلیشه و حتی بشینم روی تختم یه دونه فیلم ببینم. خیلی راحت میخوایم این کار رو انجام بدیم. دو تا نکته داره. یک، باید راهی که میگم ساده باشه و من فکر میکنم ساده ترین راه رو دارم بهتون میگم. دو، باید همه سیستم عامل ها رو پشتیبانی کنه و این آموزش همه این ویژگی ها رو داره. با من همراه باشید. سلام، من اردشیر کاویانی هستم. اینجا چهارراه کامپیوتره و همونجوری که گفتم قراره بهتون یاد بدم چجوری میتونید از شر کابل گوشیتون خلاص بشید و دیگه برای ارتباط برقرار کردن بین کامپیوتر و گوشیتون نیازی به کابل نداشته باشید. راههای زیادی برای این کار وجود داره و احتمالاً خودتون هم خیلی از راههای مختلف رو انجام میدید. یه نظرسنجی گذاشتم توی اینستاگرام و بچه‌ها راههای زیادی رو گفتن. اغلبشون برمیگشت به اینکه کابل میزنن یا از نرم افزارهایی مثل شیریت و اینجور چیزا استفاده میکنن. خب نرم افزارهای دیگری که میتونن این کار رو انجام بدن برای ما خوبن، ولی نکته اینه که هر بار باید بگردن همدیگر رو پیدا کنن و چالش برانگیزه اون نرم افزار رو نصب کنید و هزار تا دردسر دیگه داره. راه حلی که امروز قراره بهتون بگم خیلی راه حل جامع‌تریه و یه عالمه امکانات در اختیارمون میذاره. من امروز فقط یه دونه‌شو میگم. من امروز فقط بهتون یاد میدم چجوری ارتباط این دوتا رو با هم برقرار کنید. بعدش میبینید که با این نرم افزار خیلی کارهای فراتری میشه انجام داد. حتی کامپیوتر خونتون روشن باشه و شما خونه نباشید و بخواید به اطلاعاتش دسترسی داشته باشید، حتی این کار رو هم میتونید از طریق این آموزش انجام بدید. راهکاری که میخوام بهتون بگم خیلی ساده است. اگه دوره نتورک پلاس من رو اومده باشید و در حال دیدنش باشید، اونجا در رابطه با پروتکل‌های مختلف حرف میزنم. یه پروتکلی وجود داره به اسم FTP فایل ترانسفر پروتکل. من میخوام امروز از FTP استفاده بکنم و ارتباط بین گوشی، ویندوز، مک، لینوکس، اندروید، iOS همه رو با ویندوز هم برقرار بکنم. ویندوز هم میکنم سرور، یه فولدر رو روش به اشتراک میذارم و از همه دیوایس ها میتونم بهش وصل بشم، اطلاعات بریزم، بردارم، بخونم و هر کاری دیگری که دوست دارم انجام بدم. برای این کار شما نیاز دارید که اول روی ویندوزتون یک FTP سرور نصب کنید. FTP سرور رو کانفیگ کنید. بعد روی گوشی، تبلت، مک، لینوکس یا هر وسیله دیگری که دارید، حتی ویندوز های دیگری که دارید، بیایید نرم افزارهای FTP کلاینت نصب کنید تا بتونن برن وصل بشن و به صورت FTP اونا رو بخونن. خب الان اولین سوال پیش میاد، میگه که آقا خود ویندوز کار شبکه انجام میده، میخوام از SMB ویندوز استفاده بکنم، چرا بیام FTP نصب بکنم؟ FTP مزایای بیشتری نسبت به SMB داره. توی ویندوز درسته که شما اگه دوتا ویندوز دارید میتونید با هم شبکهشون کنید این کار انجام بدید، ولی وصل شدن گوشی اندرویدی بهش دیگه خیلی دردسره. iOS وصل کردن خیلی دردسرش بیشتره. نمیگم نمیشه، میشه این کار رو انجام داد، ولی به سادگی چیزی که من قراره بگم و راهکاری که من پیدا کردم نیست. حداقل به نظر من این راهکار ساده تره. بیل گیتس جمله معروف داره، میگه من سخت ترین کارم رو میسپرم به تنبل ترین فرد سازمانم، به خاطر اینکه مطمئنم ساده ترین راه ممکن رو براش پیدا میکنه. من سعی میکنم اون آدم تنبله باشم، یه بار یه راهکار خوب پیدا کنم و دیگه از بقیه چیزا بی نیاز بشم. پس من قراره امروز بهتون کمک بکنم بتونید FTP سرور برای خودتون بسازید و بعد رانش بکنید. اون تیکه‌ای هم که گفتم از خارج از خونتون شما اگه IP ثابت داشته باشید میتونید کاری کنید که از بیرون خونتون هم از طریق اینترنت بتونید به کامپیوترتون و به اطلاعاتش دسترسی داشته باشید. امروز در موردش صحبت نمی‌کنم.
حتما یه ویدیو کامل در رابطه با IP ثابت میسازم، به خاطر اینکه خیلی‌ها جدیداً میبینم به اشتباه میخورن و به واسطه حالا خیلی چیزای دیگه IP ثابت الان دوباره داره میاد رو بورس و من حتما براش ویدیو جداگونه میسازم. حتما اون ویدیو رو اگه عضو کانالم بشید، اگه هنوز عضو نیستید حتما عضو بشید و اون ویدیو رو میذارم ببینید. برای FTP من از نرم افزار فایلزیلا استفاده میکنم که نسخه سرور رایگان به من میده و من بدون اینکه بخوام کرک کنم یا هر کاری میتونم استفاده بکنم. بریم تو کامپیوتر فایلزیلا نصب کنیم، تنظیماتش رو انجام بدیم، بعد بریم سراغ گوشی. خب برای نصب نسخه سرور باید بیایم داخل سایت filezilla-project.org. همونجور که میبینید اینجا نسخه کلاینت و نسخه سرور داره. ما نسخه سرور رو روی ویندوزمون نصب میکنیم، ویندوزمون رو میکنیم سرور این کار. بعد میتونیم برای کامپیوترهای دیگری که میخوایم بهش وصل بشیم نسخه کلاینت رو نصب بکنیم. نسخه کلاینتش همونجور که میبینید هم ویندوز رو ساپورت میکنه، هم 32 هم 64، هم مک او اس و هم لینوکس. البته که برای مک و لینوکس نرم افزاری که الان روی موبایل هم میخوایم نصب کنیم جوابگوی کار ما هست و میتونیم از اون نرم افزار هم استفاده کنیم که حالا محیط کاربریه یه ذره ساده تری داره و اینکه چون ما موبایل باش یاد میگیریم میبینیم که آقا بقیه جاها میتونیم از اون استفاده کنیم، ولی خوبیش اینه که همه رو ساپورت میکنه. خب من باید نسخه ویندوز سرور رو دانلود و نصب بکنم. فایل رو همینجور که میبینید از قبل دانلود کردم، دبل کلیک میکنم، میگه که آقا قوانین رو قبول داری، میگم بله، میذارم اینا رو بسازه، دست بهش نمیزنم به خاطر اینکه خب چیزایی که لازم دارم سرویسش رو باید بره فعال بکنه و غیره. نکست. روی چه مسیری نصب بشه نکست میزنم. اینجا دقت کنید میتونید بیاید پورت فایلزیلا سرور رو عوض کنید، روی یک پورت دیگه قرار بدید. اگر دارید توی شبکه نصب میکنید و تو شبکه‌تون فایروال دارید و باید پورت خاصی روی فایروال رو باز یا بسته کنید، حتما اینجا یه پورت رو انتخاب کنید که مسئول آیتی براتون این کار رو انجام بده. این یکی هم دست نمیذارم، میگم آقا به صورت دیفالت کارش رو انجام بده. من خب چون کامپیوتر خودمه میتونم هر پورتی دلم میخواد رو باز و بسته کنم، واسه همین اجازه بهش میدم که رو همین پورت کار بکنه. نکست رو میزنم. توی این صفحه هم تنظیمات رو تغییر نمیدم، اینستال رو میزنم. خب همونجور که میبینید برنامه نصب شد. برنامه که باز میشه اول کار میگه آقا اسم این کامپیوتر روی خودش داره به عنوان لوکال هاست میشناسه و ایمپورت اوکیه. میتونم اینجا پسورد بذارم که این رو به عنوان یک سرور قبول بکنه، میگم بله کانکت. خب شما اینجا یه پیغام میبینید که قرمز رنگه و فکر میکنه آدم که خب این ارور باید باشه، ولی هیچ مشکل نره. این پیغامیه که درسته، الان سرویس ما به درستی اجرا شده. خب حالا که نرم افزار رو نصب کردیم باید 4 تا کار رو انجام بدیم. اول از همه باید یک یوزرنیم و پسورد بسازیم که با گوشیمون بتونیم وصل بشیم و مجوز داشته باشیم. نکته مهم و جذاب اینه که شما میتونید هر چند تا یوزر دلتون خواست بسازید، دسترسی های جداگونه بدید، فایل های مختلفی رو شیر کنید. مثلا من میخوام من و داداشم بتونیم به یه فولدری دسترسی داشته باشیم که همه چیز توشه ولی بقیه خانواده نتونن. میتونم برای بقیه خانواده یک فولدر یه دونه یوزرنیم جدا بسازم و اونا به یه فولدر دیگری حتما دسترسی داشته باشن و به این راحتی بتونم اینا رو از هم جدا بکنم. مورد بعدی دوم اینه که یک فولدری رو باید شیر بکنیم که این دوتا کار رو با هم دیگه انجامش میدم و الان بهتون نشون میدم. مورد سوم اینه که بریم توی فایروال ویندوز یا هر فایروال دیگری که داریم تعریف بکنیم که اگر گوشی من خواست از بیرون بیاد به پورت 21 که FTP هست وصل بشه بهش اجازه بده. این باند رو باید بهش اجازه بدم که این کارو بکنه. اگه فایروال ویندوز دارید من مراحل رو میرم ببینید، اگه فایروال غیر ویندوزی دارید دیگه همین کاری که میکنم رو مشابهش رو اونجا انجام بدید و اگه فایروالتون خاموشه اصلا این مرحله رو اسکیپ کنید و رد شید. و مورد چهارم اینه که IP کامپیوترم رو پیدا کنم، به خاطر اینکه روی گوشی باید تنظیم کنم به اون IP بتونم وصل بشم. بریم انجام بدیم. خب حالا هم کارهایی که گفتم رو باید انجام بدیم. اول بریم یوزر بسازیم. برای اینکه یوزر بسازید اینجا روی این علامت کله و کامپیوتر میزنید. همونجور که میبینید میاد براتون پنجره یوزرز باز میشه. اد رو میزنم. یه یوزر باید تعریف کنم. یوزر رو میذارم AKG، اوکی میکنم. اینجا پسورد رو میزنم، باید براش یه پسورد بذارم. من یه پسورد خیلی ساده میذارم و میام توی قسمت شیر فولدر. اینجا باید بیام فولدر رو براش بسازم یا یه فولدر رو انتخاب کنم. اد رو میزنم، یه فولدر رو انتخاب میکنم. من رو دسکتاپم یه فولدر دارم به اسم شیر FTP که از قبل هم یه سری فایل توش دارم.
این رو انتخاب میکنم. دقت کنید اینجا باید همه تیک‌های موجود رو بزنید به خاطر اینکه از گوشیتون هم بتونید مدیریت بکنید کامپیوترتون رو و اون فولدر رو. حالا اینجا اوکی رو میزنم. خب الان پس 2 تا کار اول انجام دادم. یوزر رو ساختم، براش یه فولدر هم شیر کردم. مورد بعدی اینه که من بیام توی فایروالم تعریف کنم که جلوی FTP من رو نگیره. فایروالم از بیرون بتونم به راحتی به اینجا وصلشم. اگه فایروال ویندوزتون خاموشه که مهم نیست، اگر نه باید بیاید این کار رو انجام بدید. باید پنل فایروال رو باز بکنید. میتونید اینجا سرچ بکنید فایروال واسهتون بیاره، یا اینکه ویندوز از اینجا مثلا، یا اینکه من خودم اینجوری راحت ترم تایپ میکنم wf.msc، پنجره فایروال واسم باز میشه. داخل این باوند رول میام یک نیو رول میزنم، میگم آقا میخوام یک قانون جدید بسازم. پورت رو تعیین میکنم چون میدونم میخوام از پورت 21 استفاده کنم. اگر نمیدونید این پورت ها چیه توی دوره نتورک پلاس کامل توضیح دادم، میتونید اون دوره رو ببینید. اینجا نوع TCP و 21 نکست الو باشه حتما، بله. روی هر سه تا پروفایل فعال بشه، بله. و یه اسم براش میذارم، اسمش مثلا میذارم همون فایل زیلا که اسم برنامه‌ام هستش و فینیش. نگاه کنید پورتش هم اینجا ساخته شد و الان دیگه هیچ مشکل نداره، از بیرون میتونم بهش وصل بشم. خب تو مرحله چهارم باید IP کامپیوترمو به دست بیارم. IP رو چجوری به دست می آوردیم؟ ران رو باز می‌کردیم، داخل ران تایپ می‌کردیم cmd، این حرفه‌ای ترین حالته، و داخل پنجره تایپ می‌کردیم ipconfig تا IP کامپیوترمون به دست بیاد. همونجوری که می‌بینید من یه عالمه چیز دارم ولی IP این کامپیوتر هست 333. اینجا دارید می‌بینیدش. پس این IP رو برای مرحله بعد نگهش می‌دارم. خب حالا باید بریم سراغ گوشیمون و یه برنامه‌ای نصب کنیم که از روی گوشی هم بتونیم به این سرور وصل بشیم و باش کار کنیم. برنامه‌ای که ما می‌خوایم استفاده بکنیم اسمش از FE File Explorer. یه برنامه‌ای که 2 تا نسخه داره، نسخه رایگان و نسخه پولی. تفاوت اصلیش اینه که تو نسخه رایگان شما فقط میتونید به یک جا وصل بشید و تو نسخه پولی میتونید به هر چند جا بخواید وصل بشید و یه عالمه امکانات دیگه، ولی نکته اصلیش واسه ما همین یه دونه بودنشه که این محدودیت هست. ولی احتمالاً مشکلی نداریم چون ما یه کامپیوتر داریم، اون سرور اصلیمونه و همه رو می‌خوایم وصل کنیم به اون دیگه. پس من میتونم الان از گوشی آیفونم، اندرویدم و از مکم به اون وصل بشم و هیچ مشکل ندارم. نرم افزار رو میتونید از پلی استور و اپ استور دانلود کنید. همونجوری که می‌بینید من قبلا دانلودش کردم، اینجا دارید می‌بینید. FE File Explorer رو باز می‌کنم. خب الان باید روی اون علامت پلاس اون بالا بزنم. وقتی پلاس رو میزنید باید FTP رو انتخاب بکنید. FTP رو انتخاب میکنم، تکرار میکنم. اگه یه دونه رو اضافه کرده باشید دومی نمیتونید اضافه کنید و میگه باید آپگرید کنید و حواستون باشه. خب من اینجا باید مشخصات رو کامل وارد بکنم، ولی یه ذره بیایم پایین. نگاه کنید من 2 تا سرور دارم، یه دونه رو ویندوز مجازی، یه دونه رو ویندوز اصلیم که میتونم الان اگه روش بزنم خودش بره مستقیم وصل بشه. اول اینجوری وصل بشیم ببینید چقدر راحته. بعد من تنظیمات حرفه‌ای رو بهتون میگم. من الان میخوام به کامپیوتر اصلیم وصل شم. 333 رو انتخاب میکنم، میگه به عنوان گست یا به عنوان رجیستر یوزر. میگم نه، به عنوان رجیستر یوزر. همون یوزر نیم پسوردی که الان ساختم رو اینجا میزنم. یوزر نیم پسورد رو میزنم AKG، پسوردم من یه دونه 1 گذاشتم و لاگین رو میزنم. همونجوری که میبینید کل صفحه واسه اومد. اینا اطلاعاتیه که من توی اون فولدر از قبل کپی کردم و داشتم ازش استفاده میکردم. با این گوشیم اگه خواستم میتونم فایل کپی کنم، با اندرویدم میتونم فایل کپی کنم و غیره. فقط یه نکته بگم، یه ذره شاید اول کار گیج بشید که چجوری باید با گوشیتون هم فایل توی این کپی کنید. برمیگردم فوتو لایبرری رو میزنم. داخل فوتو لایبرری اینجا میتونید هر ویدیویی خواستید رو بیاید اضافه بکنید. من میرم مثلا داخل ویدیوهام، اینا ویدیوهایی که من رو گوشیم داشتم. خب هر کدومو خواستید سلکت میکنید، این پایین علامت پلاس، این علامت 2 تا چیزو میزنید و اینجا میگه کجا ببرم کپی کنم. کانکشنه که به عنوان آی پی شناخته رو میزنید، میتونید همونجا توی همون مسیر یا فولدرایی که داخلش هست کپی کنید. من اینجا سیو بزنم شروع میکنه این رو سیو کردن. همونجوری که میبینید با سرعت خیلی خوبم داره این کارو میکنه و الان رفت توی کامپیوترم سیو شد. یه نکته فقط بگم، اگر VPN زده باشید روی گوشیتون نمیتونید FTP سرورتون رو ببینید. چرا؟ به خاطر اینکه وقتی شما VPN میزنید در اصل رفتید خارج شبکه و از خارج شبکه نمیتونید وصل بشید به IP داخلی کامپیوترتون
مگر اینکه IP استاتیک داشته باشید و IP استاتیک رو اینجا تعریف کنید که با VPN بتونید بهش وصل بشید. همون قضیه که گفتم که باید یه تنظیم کوچولویی رو هم روی مودم انجام بدیم. خب حالا بریم تنظیم حرفه‌ای رو من توی مک بهتون نشون بدم. روی علامت پلاس میزنم. اینجا باید گزینه FTP رو انتخاب کنم. FTP رو انتخاب میکنم. نگاه کنید بازم اینجا پیداش میکنه از قبل، ولی من نمیخوام این رو باشه. میخوام تنظیمات حرفه‌ای رو خودم انجام بدم. عین این تنظیمات شما میتونید توی اندروید و iOS تون هم انجام بدید. اول از همه اسمی که دلم میخواد، اسمش رو میذارم AKGPC. هاست من کیه؟ IP اون کامپیوتر رو باید بزنم، همین IP 192.168.333 یا اسم کامپیوتر رو میتونم بزنم، همون IP رو میزنم 192.168.333. پد چیه؟ مسیریه که براش شیر شده که کاری بهش ندارم، نمیزنم. پورت رو اینجا تعیین میکنم، میزنم 21 و پلین FTP بمونه. اینجا ترانسفر مود اکتیو یا پسیو رو میکنم اکتیو حتما و بعد اینجا میگم که آقا یوزرنیم پسورد چیه؟ یوزرنیمی که تعریف کرده بودم رو اینجا وارد میکنم AKG و 1 و سیو اند کانکت رو میزنم. همونجوری که میبینید اومد وصل شد و من میتونم دوباره هر کاری دلم میخواد اینجا انجام بدم. اگه دلم بخواد میتونم یه فایل رو بگیرم از اینجا کپی کنم بندازم این تو، داره کپی میشه. کجا داره کپی میشه؟ روی کامپیوتر ویندوزی من داره کپی میشه و من میتونم از اون استفاده بکنم. پس اینم کار توی مک و خیلی راحت میتونیم این کار رو انجام بدیم. مزیت این نرم افزار اینه که خیلی راحت میتونید ازش استفاده کنید، چه توی اندروید، چه توی iOS، چه توی مک. حتی لینوکس بیس هم هست و میتونید توی لینوکس هم ازش استفاده بکنید. نکته مهمش اینه که نرم افزار رایگان برید از وبسایت که خود استورتون هست دانلود کنید. توی مک از مک استور میتونید دانلود کنید، توی iOS از اپ استور و توی اندروید از پلی استور. خب طبق معمول اینم از این. با همدیگه یاد گرفتیم چطوری میتونیم یه ارتباط مداوم و پایدار بین گوشی و کامپیوترمون بسازیم. دیگه نیازی نیست کابل داشته باشید دونه دونه با کابل وصل کنید گوشیاتون رو، باتریتون داغون بشه به واسطه اینکه وصل کنید تا فایلی کپی کنید هی گوشیتون شروع کنه شارژ شدن دشارژ شدن و باتریتون داغون بشه. ارتباط وایرلس به راحتی میتونید این کار رو انجام بدید. امیدوارم از این آموزش لذت برده باشید و به دردتون خورده باشه. اگه از این سبک محتوا دوست دارید، حتما دوستان دیگری هم دارید که اونا همین سبک ویدیوها رو دوست دارن، حتما این ویدیو رو برای دوستانتون بفرستید، حتما اونا رو هم عضو بکنید و بهشون بگید که بیان عضو کانال چاره کامپیوتر توی یوتیوب بشن، چون من سعی میکنم محتواهای با کیفیتی رو براتون تولید کنم. اگه ویدیو خاصی مد نظرتون هست که من بلد باشم و بتونم براتون تولید کنم، توی کامنت ها بنویسید، حتما این کارو واسهتون انجام میدم. و برای حمایت از من و اینکه ویدیو بالاتر بیاد، لطف کنید ازتون خواهش میکنم برامون کامنت بذارید، یه دونه قلب قرمز رنگ برامون بذارید که ما هم روحیه بگیریم و بتونیم این کار رو ادامه بدیم. امیدوارم از این آموزش لذت برده باشید. سابسکرایب یادتون نره. من اردشیر کاوینی هستم. اینجا چاره کامپیوتر. فعلا خدا نگهدار.